بسی بی پتا وچی ندیوی پرچای ندی دولتای دیر بسی بی پتا ارزتا حیرانی لخ پر زمن نور بیزاری پاک پروردگارا دیر قیمتی دا دی مسکین شی خبردارو پاک پروردگارا وای زمیندارا لدینا کاتن دی کلو لگی شمردار پاک پروردگارا دیر قیمتی دا دی مسکین شی خبردارو پاک پروردگارا لزر روپی میں پرن وڑی وی بازار تے دروغ نوایم تا لزر روپی میں پرن وڑی وی بازار تے دروغ نوایم تا یو جوڑا کالی سون قطی شون نسوارو پاک پروردگارا دیر قیمتی دا دی مسکین شی خبردارو پاک پروردگارا اللہ تا پو اسلام بانی ورحمی کی خدای خیرہ پیچ باید چې د کوچانو سره کومک وکړي خیمې ورکړي کومک ورکړي اوبه نه راته رسېږي او فصل هم نه کېږي اوس به معلوم شي چې بیا خیمې هم راوړئ او څاوې هم راته ووایي بس اوبه هم راته هغه کړي سرګردانه یې چې نه راته رسېږي بیا دې خبره خوارزار کوچان یو نه این دام لرګی دام د شپني والله که Hey! Wah! Wah! Oh! Hi! Wala çözeri vermezler. Bu vatan görüyor ki inşallah. The campaign is overwhelming, and really the people have started moving. Hopeful, cheerful, emotional, promising people. This is the people. Since 6 o'clock in the morning, 6 o'clock in the morning, they are here. Look at the faces of those children. More or less the same was yesterday in Samanwa. In Herat, I was nearly lost my head at home.
costly in the last minute my access to transport. If you deny me a helicopter, I'll take a camel. And if you shoot the camel, I'll walk. But I'll get my message across. عدالت به چه اساس وارد؟ به اسلام دی مبین دین پرناکه. پیشنهاد کرزی صاحب و همکارای کابینش چیست؟ برین در پل چرخی خود قلف کنه. اگر پل چرخی برن در دیوالای پل چرخی کافی بلند است. درست است یا نه؟ If I arrive in power, I can stop that some warlord use American money for a luxurious life. Why Afghan state pays the bodyguard of a criminal of war? امروز کسانی است که کشور پیسه یک وولت یک کفش ندارد، اما کسایی است که زیر پایشان 80,000 $100,000 یک موتر، دو موتر، سه موتر. به هیچ صورت ما تنها کاندید هستیم که معامله نمیکنیم. جان خیلی صحتمند. میخوان بادیگارد که پشت سر ماست. این بادیگارد نیست اینو. زنده باد باشدون. اما من گفتم تو رو گوریستان نمیگذارم. اجیر خود گفتم، ماموری خود گفتم، نانی که گفتم وزیرت میخوره اونمون نانم گفتم. شخصا خودم برای دکتر صاحب عبدالله اشرف غنی هم از عکسش بند کردیم به خاطر که بسیار یک آدم فهمیده است، تحصیلات خود در امریکا و پایین رسانده. از این خاطر دکتر عبدالله یا بسیار جنگاوی بودن، به خاطر از این خاطر دکتر عبدالله را کلگی خوش دارد. باز بدترش دیگه عکس بچسبانین این خوب نیست. اینی رو ما میخوایم برای به قسم یک هموطنت بگوییم. این عکس از اینا در ریش لوس هم زده بودن و قرآن شده بود. I was telling him not to tear another photo and stick the new one over that, because this is not good according to the law of the national I don't know commission for the election. I saw a lot of posters of Dr. Abdullah, so it was not torn and it was not scratched, because the people like Dr. Abdullah's programs for the change of the government. So there will be change, there will be peace, there will be everything good for Afghanistan. گب کیره دوست داری ذکیره میتی والا خدمت کو والا که یکیش کنه والا آدم از دقت گیر نشه. بله وقتی که رای میتی رای تبکی میتی که دوست داری کرزی از این فایده های دیدی و چی
سرکای ما را آورد کرد، خانه را آورد. این جوانایتان که در این سرکا بیکار میگرده یا کرزای صاحب توجه کرده برای که جوانا که کار نکنه لدر وارد بگرده این خانه است دیگه. والا که دروغ بگویم. حاجی صاحب بگه از اون کارایی که اگان داره نشان بده که همین جوانا کار در ماه 3000 روپیه میدید ببر چطوریار بیکنی جوانی که تحصیل کرده باشه گفته زیف درست است. اینا رو بلدش. سال خب ما فهم که آمریکایی ندیگه که باشه غریب رو بشه کار کنه. چندان راکت آمد دمی کابل خورد. خب میایه دیگه خود دشمنای افغانستان دیگه. میایه. ماشین دلیل نه. پایسای شگر بود. یامیت است. جایدین نکرد. کمونستش چی کرد؟ مجاهدش چی کرد؟ سکو ما ارزک سر بخشید بگویم من. طالبش چی کرد؟ کلیش نمی گوی داد گو کردن جیب خود پر کردن رفتن برو با ما نخدا. اینه کرزای جور نکرده. از پیسه شخصی خودی سرکه جور کرده، اینه می کرزای جور کرده. Abdullah is a man who's a self-made man. Abdullah went to battle Russian forces as a young doctor and established clinics, and he was involved in the struggle against the Russians and then, well, the fight against the Taliban, resistance period. He was with Ahmad Shah Massoud, and he quickly rose up the ranks, and he became almost a special envoy for Massoud and deputy foreign minister. He has stuck it out in this country. And he's prospered in this country because he has been very tough and resilient. And that toughness you don't see when he's wearing these beautiful suits now. He's different to Karzai in the sense that he's going to look at this whole thing as a longer-term project. He is creating a movement of sorts, and he's managed to mobilize people in a very short space of time. And therefore, I mean, he's carrying the mantle, so to speak. And for that reason, I think a lot of people have reacted in the way that they have. Ashraf Ghani is probably one of the most brilliant men, not just in Afghanistan. I think internationally, it's unusual to meet a man of his intellect. I mean, he is a true academic and intellectual, a man that can recount any event in Afghanistan's history. And I think that, to be honest with you, I mean, his team of people really don't understand Afghanistan. They're not from the streets of Kabul, Mazar, and Herat. President Karzai, he's the man to beat in Afghanistan, and he continues to remain the most popular politician, only because I think we don't have any real alternatives as yet. He was the first elected president of this country. He may limp across the finish line, but he will not be the Karzai, as far as the public perception is concerned, that he was 3 months ago. He's very conscious of the media. He understands the role the media plays. But at the same time, he's very suspicious. It's a love-hate relationship. I think he needs us, he likes us, but at the same time, he's infuriated by what's written about him or how he's portrayed. But the one thing you have to give him credit for is that he, over the last 8 years, he's been tolerant of the media, and he's allowed us to flourish. And you've got to give Karzai credit for that. He is the father of free media in this country. This is the map. It's based on our very basic environment assessments that we have done through our observers in the field. The areas where there are green, these are the areas that are good. So Bamiyan, Samangan, Jawzjan, Balkh, these are the areas where security is not the major concern. It's where we are thinking about having full or almost full coverage. The areas we have these yellow, it's not wildly insecure, but there have been security incidents that we are concerned about. The areas where there is red, these are the areas that we might have difficulty having full coverage. It's also the areas where security might be an issue for people. Kandahar is one of the areas that we have the security issues.
Our observer from Helmand, when he comes to Kabul, he has to wait for a few days in Kandahar because the route is not safe. It's also one of the areas that we will watch after the election, because if one of the candidates have some claims or there's some concern, that we would have a full coverage there, then we can also help in the process and offer our findings as an impartial organization. So that's what we are thinking mainly. In some areas, male members, elders of the family would come in with a list and say, okay, there are 15 women in my family gave me cards, and the IC staff would give them cards. So that was one of the issues that impacted the percentage of women registration in certain provinces. It just rose amazingly. I have heard from some Pashtun people in Kabul who are worried that you can't unite the people, the Pashtun, the Tajik, the Uzbek, that there will be too much emphasis or too much power given to the Panjshiri people, to a resurgence, like to the old ideas of the Northern Alliance. Look at the unity which President Karzai has brought. That was our idea. Support him like somebody from the south. From Pashtun family, from a different political group, support him like at the beginning with what we did. And our idea was that he will be able to unite the country. But the area of the country and the people in the country which are mostly disappointed from President Karzai is the areas of the south and east, Pashtun populated areas. That's the reality. What do you think about the new American strategy in counterinsurgency? They're supposedly living with the people. So the American strategy altogether, the framework is good. But when it will work, it will start working when there is a national government which delivers on its own path. Aren't the people tired of the occupation? No, I think the people understand. The people understand the need for the presence of foreign troops. Really? They do. Majority of the people do. They do. They don't like it, but they know they understand the need for the presence, because if it leaves today, they know what happens tomorrow or the same day. Yes? And Karzai is saying that I don't want to come back as president because my job is not finished yet. So I want to finish my job. I don't know what kind of job he wants to finish it. There's no electricity. You couldn't make a dam for 7 years? You could do that. But if you want to give back to power to the people, you should be man of the people. I don't know what kind of job he didn't finish yet. What a funny guy. We promised the people to bring the change. And we want to bring the change for the people. We don't want to go to sleep. We want to work more than harder than this time. We want to build this country back, you know. We want to build them, we want to put them back on a platform. چند پیرا طالبی میگرفت و مجاهدین میگرفت، پاس طالب میگرفت، پاس مجاهدین میگرفت و هم بیادر طالب میزه ایجرا دیگه گای طالب اگه مجاهدین میزه ایجرا اگه مجاهدین بود طالب میزه از فرزا و گیدی فرزی پا خط جنگ بود ایسای او وقت که تامر صاحب مسعود می آمد اینجا دکتر صاحب عبدالله الله اکبر
اتفاق قوم مایان رمز پیروزی ماست. اتفاق قوم مایان رمز پیروزی ماست. هر زمان چنگ زده در این رسن کودامن است. و بارها در میت عامر سعیدی شهید در استادف آمدیم و در مجالس در روزهای غم، در روزهای تکلیف، در روزهای امید، در روزهای خوشی در پهلویشان بودیم. نعره تکبیر! افتخار این میکنیم که در حدود 25 سال همراه ما، همراه مجاهدین افغانستان، در حدود جهاد و مقاومت افغانستان همراه ما همکاری، ما خوش هستیم از پیش از این که به حدود یک ولسوالی سالخانه تماما کدامن شمالی و دیگر کشورها جنوب، غرب، شرق دیگه ما تو پروگرام داریم که تبلیغ میکنیم برای مردم، تیم تیار هستیم برای مردم آگاهی میدیم دیگه. یا یک نوع تبلیغ هست. سلام. این پوستر تبلیغات به خاطر روز انتخابات است. تاریخ 29 از روز انتخابات. این ریاست جمهوری 41 نفر است. این صفحه اول کسه که بود پیش انتخاب کنید که روز انتخابات یک مشکل نداشته باشین یا نپالید. این شماره شعار مشکل چیزی که یک شخص موجود است. این دیگه دایی ورق لیست خود کاندیدا است، عکسایشون است. بشناس هر کسی که میخواد انتخاب کنه. به خاطر از ما دادیم که پیش شما بشناسین و نامش، مشخصاتش، آرمش یا نمبر شمارهش رو ببینید. نه من نمیگم که تو حال فقط ما به طرف هستیم. ما برای دادیم فقط خود هر کسی خودت میخوای مقام خودت برای خود پیش خود انتخابت پیش خودت باشه. برای ما نگو ما وکیل انتخاب میکنیم. این کس ریاست جمهوری 41 نفر است. نگرد میره چرا کار خب بیاد توضیح بده. وقتی بیخبری گناه خود است که شما بیخبر بودین. ها دیگه شدم دما چی فایدهش میده؟ از این افغانستان هستیم مجبور است بمی از بیادر ما و شما اگه سیکو اگه ما و شما در جنگ هم قناعت نداریم در راه انتخابات در خشم به کدام راه قناعت میکنیم به کدام راه شما وطنتون جور میکنین؟ انا با میرای که وقت انتخابات میشم خب نمی بهترین راهش است که ما و شما برای همین برشون بگو که با قدر زیاد مردم قدر زیاد خدا چی نکن مشکل است. بخوانید Many people support Ghani here because people like him, because he is a very responsible person for the people, and people says that he is the person that he will do everything for us. For example, he will make education area and he will do many things for Afghanistan, and he also done many things when he was the Minister of Finance. Our focus has been relentlessly on restoring Afghan sovereignty, on operationalizing that, and on focusing on three great majorities, numerical majorities that have been excluded. These are youth, the poor, and the women. And then when I told them that I have a program to construct a pathway that can lead and understand an agenda that reflects their wishes and aspirations, but they also understand that that agenda can be translated with the right leadership into deliverables. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Tashakkur. Zinda bashid. Bakhair bashid. Begin
ریاست جمهوری اسلامی افغانستان جناب دکتر اشرف غنی احمدزی احترامانه خواهش می‌کنیم تا مقاله تحقیقی خودش را اعلام بکنید. حضرت نبوی صلی الله علیه وسلم است در صحیح بخاری. یک صحابی پرسید که چطور راستی دنیا را ترک کرده میتونه. حضرت محمد صلی الله علیه وسلم فرمودند وقتی که کار به نااهل سپرده شد. امروز در ملک ما راستی در خطر است. بار بار برای ما دروغ گفته میشه، راستی گفته نمیشه. راستی میخواین یا دروغ؟ I intensely disagree with the course of conduct that Mr. Karzai and his entourage have adopted during the last 5 years. If I'm to be part of any future government, there would have to be very, very firm commitments, time-bound set of activities, full embracement of the program that I've articulated for the next 10 years when national interest demands it. جواد جان شما بگوین بابا که در راس دولت کی قرار داره بچه؟ رئیس جمهور ما محترم حامد کرزی. ها چی کار کرده بود؟ در وطن به ما شما چی خدمت میکنه؟ در عرصه معارف بسیار خدمت‌های بزرگی کرده. با ما وقت که بود میز چوکی میسر نبود، فعلا میسره. در افغانستان سالهای پیش دموکراسی وجود نبود و آقای محترم حامد کرزی بر ما دموکراسی رو آزادی یعنی بر ما مایه ساخت که هر کس با شوق و دل به مکتب میرفت درس میخوندن و حالا ما میتونیم با شوق و دل درس بخونیم. وقت بر ما مایه نبود که ما درس بخونیم و حالا بر ما مایه است. این ساحه دشت برچی است که از نظر ناحیه بندی ناحیه 13 است. نفوس ما به تناسب دو ناحیه است ولی منتها از امتیازات دولت ما یک ذره برخوردار نیستیم. آب نداریم، برق نداریم، سرک نداریم، کوچه‌های ما جغل اندازی نشده. این دفعه خو انتخابات دور دوم است. در دور اولش خو امنیت را صندوق‌ها به دست ملل متحد بود. این دفعه انتخابات به دست خود افغانی است. کمیسیون مستقل انتخابات است و این مردم بسیار امیدوار شده. 7 سال از دموکراسی تیر میشه. امیدوار است که در این دوره دوم که تا در مرحله سوم و چهارم مردم در موافقت برسه. سلام علیکم. خانه ما باشد. شما در زینب کبرا میرین؟ در زینب کبرا میرفتیم. تعلیم کشمانه شما هست که در مکتب نرین؟ پدر مادرش میگه این مردم ما یک مردم است که از خدا میخواه مکتب را، از خدا میخواه تعلیم را، خصوصا برای زنا. برنده شد فکر کنم برندگی دموس کار ممکن 2 سال بعد 3 سال بعد این کار میتونم با این کارا را که ما باید انجام بدم در اون کار میرسم. اگر همیت هر کس واقعا را بگوید دلسوزانه برای مردم حرف مطرح کنه شاید اون آدم رئیس جمهوری آینده افغانستان باشه.
این ساعت طلوع می‌شود. وزارت اطلاعات و فرهنگ در پخش خبرهای تنش‌آفرین در آستانه انتخابات بر رسانه‌های جهانی هشدار می‌دهد دست به نشر مضامین نادرست بزنند و این کار سبب ایجاد مشکلات در روند انتخابات شود. حکومت افغانستان در برابر این رسانه‌ها اقدام جدی خواهد کرد. این وزارت از تمامی رسانه من اول بسیار احساس خوشی میکنم که زمینه انتخابات در کشور ما مساعد است که مردم و از هیچ کس طرفدار هیچ کسی نیستیم. رسانه‌ای که کار میکنیم از این خاطر من بسیار افتخار میکنم و تلاش هم میکنم که نمیجا همینطور صادقانه همیشه کار کنم. The candidates, they are focused on a campaign. They gave the answer that they will try hard to improve the economic situation in Afghanistan. They will try to create job for the jobless people. Even some of them didn't have access to good food or clean drinking water. At least these people know that they have a voice now. And through the media, they can ask questions or at least to tell these candidates, do not forget us. We are part of this country. مناظره ریاست جمهوری هستید که همزمان و به صورت زنده از شبکه‌های تلویزیونی طلوع، لمر و رادیوی آرمان پخش می‌شوند. و دعوت ما پاسخ دادند و در حال حاضر در برنامه حضور دارند آقایان دکتر اشرف غنی احمدزی و دکتر عبدالله هستند. مهمانان عزیز بسیار خوش آمدین به برنامه. البته همانطور که از هفته‌ها بدین سو و از طریق آگهی‌های رادیو تلویزیونی ما با خبر شدید، ما از آقای حامد کرزی نیز برای شرکت در این مناظره دعوت کرده بودیم، اما ایشان بر بنیاد اطلاعیه استاد انتخاباتی ایشان حضور نخواهند یافت. قرار گرفتیم خب اگرچه آقای کرزی نامدن یک مفکورای از یا خب دکتر عبدالله یک مسائل کلی و جامع چیز میکرد مطرح میکرد و دکتر اشرف غنی احمدزی خب با جزئیاتش مثلا درباره کار برای مردم چه قسم پیدا میکنه، درباره امنیت، تعلیم و تربیت و اقتصاد افغانستان. برای افغانستان برای اولین بار است و مردم ما هم دسترسی ندارن به اینا که از خط مشی یا جداگانه چون سواد ندارن که بخونن ببینن یا از طریق مدیا. میخوایم یک بار دیگه از آقای دکتر اشرف غنی احمدزی بپرسیم که وایا ای که حاضر هستین تا چه حد برای به خاطر اینکه مخالفین دست از جنگ بکشن ارزش ها را قربانی بکنید. نظامی که ما میخوایم نظام عادل است. اساس دین مبین اسلام بر عدالت گذاشته شد. در اسلام هیچ کس بالای هیچ کس امتیاز نداره جز به اساس تقوا. حاضر و مستقیما شغل دکتر عبدالله تاسو نوارو پختم چې حامد کرزی هم په مخالفینو باندې د طالبانو په مشر باندې مشر ثابت نه موافقین نه مخالفین هیڅ اعتماد نشي کولی. صداقت نشته د دوی په پیامونو او ورځ په ورځ خلک دغه حکومت نه دغه نظام نه ناراضی کیږي او د مخالفین صف تقویه کیږي. امروز یک تعداد زیاد مردم به این خاطر به جنگ ادامه میتن که ادامه وضعیت موجود هم قبول نداره. از بین بردن این حالت به یک فضای نو، به یک تغییر و به امید تازه ضرورت داره که انشاءالله در نتیجه یک انتخابات آزاد و عادلانه این به میان بیاید. ما نمیفهمیم که جناب آقای کرزی صاحب کدام دلایل معقولی دارن که در این مناظره حاضر نمیشن و یا مغروریت دارن سر از این کاندیدا اعتماد نمیکنن و یا ایست که هیچ کدام توجهی نمیکنه که با اینا در مناظره حاضر نمیشن. I give also a part of my salary as deputy
as a MP to Afghan orphan, to Afghan poor people. I have not house, I have not land, I have not bank account in dollar or in euro or in yen. So that's why I wanted to ask you why you're here in the tent. That's Absolutely. the reason. Question. I heard when you were campaigning, driving around, you met some Taliban and they let you pass. I went in Taliban area, I went in Mujahideen area. I never saw one Afghan to say to me, you don't welcome in this area. So all Afghan people, they have no problem with me, and it is the reason that I said if I become president, we can stop the war. تمام این هزاران دانری را که مصرف کردن در پلاو چلاو پول 100 برابر شما میگیم. دیگه فریب رو ادامه نکنید. گرفتیم نه برای بیا چون دیگه در شما خوب بخواهید خاطری که از حق مردم خود دفاع میکنه میخوای که مردم آرام باشه. A rocket arrived in airport of Hira, so they said it is not possible to fly now. There is the possibility of a second rocket arrive when the airplane arrived in here. امروز بعد از 2 ساعت چند پرواز طرف کابل داره؟ یکی بسته است. تا حساب اجازه نمیده. ما خصوصا یک مشکل داریم که وزیر امنیتی نداره. کل اختیار پیش حساب است. افغان سلام نداره. That Afghan politicians want the power for themselves. They are not in love with the people. It is the reason that I stay single. If I have wife and children, it is not possible that I decide to go in some very dangerous area in Afghanistan. It is not possible for me to give my salary to poor people. 4 تا دزد در چوکی نشستن. حکومت سرمایه‌داری حکومتی است که مردمش نان میدن، موتر میدن، برق میدن، برای سرگاه ساخته، اونو سرمایه‌داری است. هموطنان نهایت گرامی شهر هرات باستان، امروز کاندید مستقل ریاست جمهوری افغانستان سوالت نهاد 500 رمضان 22 کاندید مستقل ریاست جمهوری افغانستان در شهر شما نکنید. این داور باشد، این آزادی را میارد. اگر دوتای دیگه باشد چی جنگ برمغلط هم میگیره. امیدواریم که بازم به سنگر ریاست جمهوری بتونه کار به دست میاره. کار برای ملت. تصمیم گرفتیم که با آقای بشار دوست رای بدیم. دلیل به این که بعد از آقای فیدل کاسترو رهبر کیوبای دومین رئیس جمهوری است که در بین مردم با پای لوچ که فارغ از تماما توطئه‌ها، فارغ از کشت و کشتارها، فارغ از مسائل مذهبی، فارغ از باند و باندبازی، از گروه مافیا و غیره و غیره. به خاطر این است که من میخواهم که شما در 29 اسد به اصطلاح کوفت دلتان بکشید. اون مثلا ببین، یکیشون جا میبینه این پیسه از کجا میکنه؟ عکسایی است که حداقل به میلیون‌ها افغانی مصرف شده. اگر حلقه غلامی کشور دارن، اگر در زمان وزارتشان دزدی کردن، رشوت خوردن، این مسئله است که جداست. چرا در تلویزیون ملی قراری سازماندهی شود؟ خبرنگارها و تلویزیون‌ها به اینا گفته که خب اگر بشر دوست نباشه اما جاذبیتی مناظره از بین میره.
میگن که کرزای و عبدالله و اشرف غنی میگه که ما با بشردوست مناظره نمیکنیم به خاطری که او صرف فورا سند میکشه. قانونی کرده بود. آقای کرزای خوب بگذاریم، او اصلا میگه که یک نفر رفت برای آقای کرزای گفت که رئیس در افغانستان بسیار رشوت و رشوتخوری ایجاد شده، مردم بسیار در تنگ رسیده، من ازت خواهش میکنم که رشوتخوری را گم کنی. کرزای بهش گفته بود که برای من ما به کسی رای میدیم که رای ملت باشه، رای همین مسلمان ها باشه، یک دولت جمهوری اسلامی، یک رئیس جمهور با عدالت به کشور افغانستان تعیین بشه. ما احساس خوشی میکنیم به خاطر اینکه سال گذشته ما همچون پروگرامی نداشتیم و حالا به خاطر که ما و اختیار به خود ما داده که ما شخص مناظر خود به خاطر تعیین سرنوشت خود ما بسیار احساس خوشی میکنیم که ما شخص مناظر خود انتخاب میکنیم. گوش کن رجب جان، همین آیت‌ها آمده در قریه به خاطر مسئله انتخابات که دو مرکز رایدی را ایجاد کنند. شما بخیر ببین نزدیکی ها به استقبال انتخابات میره، یعنی رأیش از 50% بالاتر بود و نمو به صفت رئیس جمهور مقرر میشه و اگر رأیش کمتر بود میفهمی که چی میشه؟ هیچ. بعد از 6 هفته دور دوم انتخابات شروع میشه. ما اصلا ما این تصمیم بگیریم، ما خب باید پیش از پیش این نفر رو بشناسیم انتخاب کنیم. ملک کی بشناسی تو نفره؟ بشناسم. برو ما را دعوت بکن مقدر با انتخابات ما چه قسم رای بدیم؟ بسیار خوب ملک. این همی انگشت ما شما رو تا میقبت رنگ میکنن. پشت پرده میریم امو خانه کاندید مورد نظر که ما شما برش رای میدیم و همونجا یک نشانی شد میکنیم. ملک صاحب آیا همیزانم رئیس جمهور شده میتونه؟ یا چرا نه؟ شکر اون بعد که این بزن اون وقت میشه. برو خدا کاندید که کمینان ما هم در روغن تر شود. اشرف غنی به حساب کاندید بسیار عالی است به خاطر که تحصیلات بلند داره، میتونه افغانستان به پای خود پس دوباره استاد کنه. بسم الله الرحمن الرحیم. آرامی باشه، خوشحال هستیم، آزادی برای زنها داده شود، دیگه باید درس بخوانند، دیگه اینمی احساس زن است. زن افغان تا به ازیر نداره که باز اولاد خدا شهید ببینه. زن افغان تا به ازیر نداره که دوباره بیوه شود. آیا این عدالت است که قاچاقبرایی که 18 سال سرشان عمر محکمه شده به امر رئیس جمهور از خاطر انتخابات رها میشن اما یک کمیسیون تحقیق وضعیت زنای ما وجود نداره؟ و من اطمینان دارم که راه زن افغان مرا رئیس جمهور از این خاک میذاره. چون اینا قبلا وزیر مالیه بودن و خدمتای به مردم کردن، دیگه بخیر اگر اینا در آینده رئیس جمهور هستن حتما رئیس جمهور میشن، شاید وعده های کردن و وعده های خود عملی کنن. من که امروز گپای دکتر صاحب شنیدم، راستی بسیار خوشم آمد، بسیار از گپا خوش شدم. اگر تو در عمل ایره که گپ گفته در عمل پیاده کنم، بسیار خوبش وطن آباد میشه.
زن مسلمان حیثیت نهایت بلند داشته. و میخوایم که دخترای ما خالص‌ترین مرد تقوا و میخوایم که دخترای ما مثال تقوای اسلامی باشن. I have many reasons for campaigning Dr. Ghani, but one of the most important reasons is that I believe in him as a person who has not participated in the civil wars. He has not used ethnicity as a force for his influence. And also because he just doesn't want to get people's vote by any way possible. Other candidates do anything just to get votes. Allah, if there are supposed to be different religious laws for different people, Shias are entitled to have their own law. But we are against parts of the law that are insulting to women. For example, women can't get out of the house and move freely without the prior permission from her husband. How can you pass a law that contradicts the constitution of the country? How can you pass a law that contradicts the more open interpretations of the Shia religious sect? How can you do that? Unless it's a very political action in order to secure votes. And at that point, I realized two things. One, this current administration does not care for minorities. Two, this current administration does not care for women's rights. دو ماه پیش وقتی به افغانستان می آمدم فرزندم هجران از این پرسید بابا دریا کجا میری باز این دفعه کجا میری؟ گفتم بچه این دفعه باز کابل میرم. گفت چی میکنی؟ گفتم میرم که مردم رو تشویق کنم که در انتخابات رای بدن. طرف من تعجب سکت مثل ازی که اولین دفعه مرا میبینه. گفت بابا مردم راستی نمیفهمن که باید رای بدن؟ بله مردم باید بدانن که باید رای بدن. جز این چاره نیست، جز این راهی نیست. قومی، ولایتی و سمتی فارغ نشن. ارزش مشترک به نام افغانستان فقط یک خواب خواهد بود، خوابی که خداوند پا به مردم دیر نکنه. ممنون. من در خدمت شما هستم. کابل عزیز، کابل در دیده اما همیشه سرفراز، اما همیشه سربلند. راستش بگویم مردان، بگویم راستش براتون میگم که دلم به شهروندان کابل میسوزه. دلم میتونه که در کدام یک روز خجسته یه همه حصار و یه همه دیوار فرو بغلطد و باز آسمایی پیر یک نفس تازه بکشد. یقین دارم که دل شما هم سخت برش تنگ شده. همونطور است؟ خلوت تو که خیالات تو آنجا ببرم. خلوت تو که خیالات تو آنجا ببرم. دیده بهر بندم و دل را به تماشا ببرم.
People is with us. You cannot buy the people, you know. You can buy the leader. But the leader is only one guy, you know. But the people is different because the people is making change in an election. So we have the north, we have the east, west, south. So what's the problem too? We shouldn't smell the glory. نه روزم مثلا سر گندم آقای سفتری رو گفتم اسپیا کمپاین میکنید یا نه رشقه و گندم کنم They're in big trouble. There's some kind of people that we have, they call Kuchi. They're coming, eating their grass, their agriculture area, and then they're leaving. And the government in 7 years, they didn't fix anything for them. It's a shame, it's a big shame for them. Allah Akbar. بار دیگر تشریف آوری داکتر عبدالله پیروزی واقعی او وقتی است که شما مردم یعنی مردمی که رنج و درد و فقر و محرومیت در سیمایتان دیده میشه بعد از دوره خدمت ما اگر خداوند این فرصت به ما نصیب کرده بود دعای شما را داشته باشیم در چهره های شما تبسم ببینیم عند صاد 12 و 11 رسیدیم دم زفت زور شش دیگه دم زفت زور شش قرار دم تیلا شمو آین از ولبای او آین از ساعت آخر میگیره آره آین از زنده باد دکتر عبدالله تو عیش کردی در تیاره میری ما در خار میریم مرکب How are these people going to actually vote? You're lobbying them today. You want them to vote for you. Yes. How are they going to actually do it? They will. I told them what to do. I told them wake up early in the morning after the morning prayers. I asked them about the date. They knew the date. Yes. The 20th. The 20th, and they knew that it will be Thursday. Don't go to sleep. Start walking early in the morning. Get to the place and vote for me. Yes. Now, how far of a walk is it? No, I think for some people it will be like 1 or 2, 3 hours. Each way. Each way, wherever the closest site. But they were going to do that. سلام با اولین بخش خبری امروز شنبه از تلویزیون فارسی BBC. در افغانستان 5 روز مانده به برگزاری انتخابات ریاست جمهوری انفجار شدید در کابل 7 کشته و 10 زخمی به جای گذاشت.
وزارت دفاع افغانستان گفته که این حمله انتحاری بوده و ناشی از انفجار یک خودروی بمبگذاری شده مقابل ساختمان فرماندهی ناتو. The Taliban issued a warning today to the people who are going to cast their votes that they will not allow them and they will block the roads. I think now the people are a little bit worried. 4 بمب داده امروز با فاصله کم زمانی در شرق شهر موصل. به گفته شاهدان این انفجارها به حد نیرومند بودند. مسئله که بسیار نگران کننده است مسئله امنیتی و تهدیدات امنیتی طالبا هست یا در ایده اواخر حملات طالبا و در صورت کمرنگ بودن حضور مردم این همه فشار و زحماتی که رسانه ها و جامعه جهانی متقبل میشن پیش از انتخابات تقریبا هیچ میشه. اگر مردم نیاین به خاطر تهدیدات امنیتی انتخابات بسیار لطمه خواهد خورد. متاسفانه یک واقعیت است. بود که 2 بم دیگر در شهرک‌های نوزو. This is the Taliban. He said we're blocking the way and the place where we are controlling, we are not letting anybody to attend an election. They want to shake the confidence of the voters. They want to interrupt voting. They want to make sure that not enough people vote. An election where a large percentage of the population doesn't vote, doesn't have much credibility, and that's what they're aiming for. They want to actually, they don't want the future government to be a legitimate one. So for them, this is a very important period. The international press is here in Afghanistan in full force. So they want to showcase what they're capable of doing. My show was today about the Taliban attack on NATO headquarters, and we did discuss with Karzai, Dr. Abdullah and Dr. Ashraf Ghani campaign members. The Taliban yesterday showed with their attack that they can do everything, anything, anywhere and anytime. And it shows that Taliban do not ready for negotiation with the Afghan government. And it has a clear message to all of them. حامد کرزی یک استراتژی باید داشته باشد که دارد و او استراتژی است که برای طالبایی که میخواهد و یا تفنگ را بر زمین میمانه و به جمع شهروندان فعلی افغانستان افراد معمولی طالبا بارها رد کردند. حتی طالبا یک بار خیلی واضح سخنگویش گفت که قانون اساسی را که آقای کرزی خودشان نپذیرفتند و بر بنیاد ماده 61 انتخابات نکردند. از ما چه توقع دارن که پس از اینکه حرف صاف باید وجود داشته باشه. این شرطی است که اونا پیش از پیش نتیجه Even Taliban don't trust him. Even your enemies need to trust you. Yes, they need to know what are you up to. He has lost the trust of the people when we're talking about making peace. One has to be realistic. There are thousands of other people who have joined the ranks of Taliban which they don't want to destroy the country, but they are there because of other grievances. These are the people to be reached to before anything else, and not to lose more people to the insurgency. کاندیدان انتخابات ریاست جمهوری 1300 صاحب بس امن در سراسر افغانستان نیست. با تحملش دارم و با دیده که دارم میتونید در افغانستان مصدر خدمت 5 ساله دارستون که ملت سر اعتماد کرده باشن و بکنن و مرا مناسب باز کردم یا 7 سال که پاچایی کرد بعد از دکتر عبدالله به کسی نداره هیچ کدام تغییر در اینجا میلیاردها دلار رو من در افغانستان خارج کردم یک سال کس ما خواهید ندیده. تشکر.
محترم کرزی صاحب که تاسو دوهمه دوره بیا د افغانانو لپاره اقتصاد د دې چې آرام یو ګوله ډوډۍ ولري په آینده 15 کال کې به د افغانستان د لا ودانولو او د پرمختګ لپاره په هغه پروژو کې چې هلته کاریابي پکې ډېره سي، هلته خودي کفایي د زراعت پکې ډېره سي، او هلته ترانسپورت او تجارت د همسایګانو سره من به عقیده هستم که کسانی که میگن ما مبارزه میکنیم با جنگ سالار و امروز جنگ سالارا نقش اساسی در کمپین حضوران داره به عنوان معاون است، این هیچ وقت برای مردم افغانستان قابل قبول نیست. چه کسی که در رژیم طالب ظلم کرد، چه کسی که در رژیم مجاهد ظلم کرد، چه کسی که در رژیم کمونیست ظلم کرد. خلقی مظلوم، پرچمی مظلوم، مجاهد مظلوم، طالب مظلوم، نوری چشم من است. تمام هدف من این است که روی زخم زو مرهم بگذارم، چون کلشان زخمی است. کلشان زخمی است. رشوت، سوء استفاده از بیت المال فقط جنگ سالارا نکردن، زورمدارا نکردن. نکتایی دارا بیش از دیگران متاسفانه در 7 سال افغانستان ضربه زدن. چون اینا راه دزدیش هم میفهمن که چطور دزدی کنن و چطور رو پود کنن از پیدا کردنش جلوگیری کنن. آمریکا قدرت در آمریکا از دست داد، اما نمیخواد که در افغانستان از دست بده و مداخله میکنه مستقیم در انتخابات افغانستان با نظرسنجی که هیچ پایگاه علمی نداره. نظرسنجی انتحاری در مملکت که امنیت هم باشه، انفجارات انشالله و خیر تیر میشه. ما کوشش میکنیم که از حوصله مندی کار بگیریم، چیزی که جناب رهبرای ما تفاهم میکنن. کوشش نهایی ما است که همه مسئله از طریق تفاهم حل شود و جنگ هیچ وقت تظاهرات خشونت‌آمیز ما ترجیح نمیدیم. Everyone seems to agree that there will be, whatever happens, a certain amount of fraud in this election, and there's an acceptance that there's a limit that we'll just have to accept. What's your limit? What would be intolerable for you that you'd turn around after the result of the first round and say this election was not free, fair and credible? I'm aware of the circumstances that we are in it, and I know about the incompetence of the Independent Election Commission. Its failure during the voter registration. The Commission has proved its incompetence, to say the least, and its independence is also under question. But it has not prevented us from campaigning or our people from supporting our campaign. So nobody will be able to ignore the verdict of a nation. We've gotten such massive support after each debate. So I feel that going to the final day, we have a real shot at it. If corruption and fraud is prevented, or is at a low threshold, Mr. Karzai is not going to make it. These elections here draw a lot of attention from around the world. Are they going to be free and fair? Is it going to be safe for the people to come out and vote? I believe that it will be more free than the election 2004. Mr. Karzai cannot give money to each voter. He gives the money to some representative. But when he arrives in village, he puts the money in his pocket. The village people say he has the money. Why I vote for Karzai? So I'm absolutely sure that the money, it is not very, very important in this election.
Certainly, the political temperature is going up and up. It's been an extremely exciting crescendo to this campaign. There's also a lot of concerns about what the security situation will be like. Everyone's trying to work out whether the Taliban will live up to their threats to disrupt this election or whether things will pass off reasonably smoothly. ما خود ما تامی چند پیش کار در هایده نداشتم چون به هیچ کمدی دیر نمیدیدم که واقعا برای مردم خدمت کنه منتها از روزی که من یادم دیدم ما خود ما حال شاید تصمیم گرفتم که کارت بگیرم اگر رای آمدم برای همین بشر بیست تایم میدم. For the first time in Afghanistan, it was a debate between candidates. We try to finish without aggression, without other bad word or bad sentence. So I think it continued until the end. At the end, some people said I was one. So it is a good conclusion. Last night, someone killed one of our campaigner in Kandahar province. This is just the plan of our enemies, but we will follow our mission. Inshallah, we will pass Ghani. تشکر. من عطا محمد نور هستم، والی ولایت بلخ. ما اینجا تحصیل کردیم، مجاهد بودیم. حادثه امروز کمپاین بزرگی که نشان دهنده احساسات مردم بود نسبت به خداوند همه شما را در پناه خود داشته باشد. خداوند سرزمین باستانی ما را در پناه خود داشته باشد. خداوند دکتر صاحب حمایت به این میکنیم که مرد بسیار مجاهد است، مرد دلسوز است، کسی است که همیشه دلسوزیشان با مردم افغانستان بوده
به او خاطر ما از اونها حمایت میکنیم. آرزومند از این هستیم که همیشه موفق باشن و بتونن افغانستان نمین بر ما جور بکنن. You see the support of people here. You see the support of people. If you count on people and their vote, we will, win the election. رایدهی رو مشخص کردیم، در جایگاه مخصوص برش قلم نشته کردیم که مردم بفهمن که روز انتخابات سرگردانش و محلاتش مشخص است اونجا. سیاست لرو پوش وی کرزی د بنګ پاچا امنیت تامین ده او نامې خدای خلک هم ډېر زیاته غدر روان دي صلح ده بس امنیت تامین ده هېڅ خبره هم نشته ښه په ډاډه در باندې خلک راځي ښه په ډاډه باندې دا د ټولې ځوانان سپین ږیري ټول روان دي دا ټول ورکو د خلکو ولاړ دي چې هڅه یې رئیس جمهور شي دې ملک خدمت وکړي او واقعي خدمت وکړي او صلح راشي چې د موږ ځوانانو ته د موږ سپین ږیرو ته دیو د خدمت وکړي او جنگ د موږ د ملک نه ورک شي چې د موږ د جنگ ورک شي موږ غواړو دا نن چې په دې فضا کې مثلا ځوانان روان دي سپین ږیري دا ښځې چینې سلطان دا کی رای بتم ها اوکی به خاطر که چون دیدیم امنیت از صبح دیدیم که چه قسم امنیت برقرار شده در افغانستان، از مون لحاظ ما خواستیم که آمدیم رای بدیم. خداحافظ. خوش آمد. یک دو تا خبر از اونم سازایی کنی؟ نه همه که منم کارزای لکه څنګه چې خبر یاست نن د افغانستان د انتخاباتو مستقل کمیسیون کوم که تر اوسه خبر نه زه به هم خبر کړم خپله اعلامیه صادره کړه او په دې کې د افغانستان دپاره د دوهم راوند انتخابات اعلان کړه. در جریان انتخابات افشای تقلب یک قدم بود
در راه تامین عدالت. ما پیشنهادات و نظریات و شرایط را ارائه کردیم که متاسفانه عملی نشد. بنابراین ما تصمیم گرفتم که در انتخابات شانسی اقرب شرکت نکنم. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند بزرگ جل جلاله سوگند یاد می کنم که به نام خداوند بزرگ جل جلاله سوگند یاد می کنم که دین مقدس اسلام را اطاعت و از آن حمایت کنم. قانون اساسی و سایر قوانین را رعایت و از تطبیق آن مواظبت نمایم. قانون اساسی و سایر قوانین را رعایت و از تطبیق آن مواظبت نمایم. وچن دی پټاین دی دولت ډیر بسی به پتا وچن دی پټاین دی دولت ډیر بسی به پتا ارسته حیران لخ پر زن نور بیزاری پاک پروردگار ډیر قیمتي د مسکین شي خبردار پاک پروردگار 2000 غنم دی من پزرو پیسو جوارو پاک پروردگارا 2000 غنم دی من پزرو پیسو جوارو پاک پروردگارا وای زمیندارا دینا کاتن دی کلو لگی شمردار پاک پروردگارا دیر قیمتی دی مسکین شی خبردار پاک پروردگارا